سلام. وقتی داشتم کامنتاتون رو میخوندم دیدم که یک سری از شما دوستان بر من نوشتین که ما چه چرخی بخریم که مناسب باشه برای کار خیاطیمون. واسه همین فکر کردم که یه ویدیو در مورد چرخ خیاطی براتون تهیه کنم. اگه هنوز منو سابسکرایب نکردین، دکمه سابسکرایب این پایین سمت راسته. یه علامت زنگوله اون بغل هست. اگه اونم کلیک کنید، هر ویدیویی که من براتون میذارم شما به سرعت اونو میتونید ببینید و لذتشو ببرید. حالا اگه شما هم دنبال خرید چرخ خیاطی هستید، در ادامه این ویدیو همراه من باشید. بچه‌ها، چرخ خیاطی اولین چیزی که شما تو خیاطی واقعا لازم دارین، برای اینکه الان دیگه واقعا با دست که نمیتونیم خیاطی کنیم. پس شما نیازمند این هستین که یک چرخ خیاطی مناسب داشته باشین. اگه ما 150 سال پیش زندگی میکردیم، حتما الان نشسته بودیم با دست داشتیم لباس میدوختیم، چون چرخ خیاطی حدود 150 ساله که اختراع شده. یکم اونورتر 170-80 سال پیش واقعا تو فرانسه یک چرخ خیاطی اختراع شده بود و یه خیاطی یک دستگاهی ساخته بود که میتونست باهاش یه چیزایی رو بدوزه، مخصوصا کارهای چرم رو میدوختن. خیاطی تو اون زمان یک حرفه خیلی خوب بود. خیاطایی که تو اون شهر زندگی میکردن فکر کردن که ساخت این چرخ خیاطی باعث میشه که کار اون از رونق بیفته. واسه همین ریختن تو کارگاه این بنده خدا و کارگاهشو خراب کردن، چرخاش هم از بین بردن. بعد از 20-30 سالی که گذشت، حدوداً همون 150 سال پیش، تو آمریکا چرخ خیاطی اختراع شد. 2 نفر در واقع چرخو اختراع کردن و یکی از اونها سینگر بود. سینگر یک اسم خیلی خیلی آشناست برای همه ماها. چرخی که از اول اختراع شد ساده ترین چرخی بود که ما هنوز ازش استفاده میکنیم. این چرخ یک چرخ راست دوز بود که فقط دوخت بخیه مستقیم رو میدوخت و حالا بعد از گذشت سالهای سال این چرخ تکامل پیدا کرد، مدل‌های مختلفی ازش اومده. چرخ خیاطی ها اساساً بر 2 نوع هستن، یا خونگی هستن یا صنعتی هستن. چرخ‌های صنعتی تکلیفشون یکم روشن‌تره. چرخ‌هایی هستن که برای کارهای عمده است و زمانی که کسایی که میخوان کارهای تولیدی داشته باشن، میخوان خیلی تولید انبوه داشته باشن، از چرخ‌های صنعتی استفاده میکنن که راست دوزای نازک دوز و ضخیم دوز و سردوز اصلی ترین چرخ‌های صنعتی هستن. یکی دیگه هم میتونم بهتون اسم ببرم، مثل میاندوز. چرخ‌های صنعتی دقیقاً برای یک کار ساخته شدن. مثلا چرخ صنعتی داریم که فقط و فقط جا دکمه میدوزه، یا فقط و فقط دکمه میدوزه، یا تو انبارای گندم وقتی گندم‌ها رو تو کیسه میریزن، چرخ‌هایی داریم که سر کیسه ها رو میدوزه. کلاً برای یک کار مشخص ساخته شدن. اما چرخ‌های خونگی چرخ‌هایی هستن که خیلی اندازه کوچیکی دارن، برعکس چرخ‌های صنعتی که سایزشون بزرگه و حتما نیازمند یک میز مخصوص هستن. چرخ‌های خونگی سایزشون کوچیک‌تره و به درد کارهای روزمره میخوره. برای کسایی که میخوان وسایلی که تو خونه‌شون هست، یعنی نیاز خونه‌شون رو برطرف کنن، یا روزی یه دونه مثلا لباس بدوزن، چرخ‌های خونگی بسیار چرخ‌های مناسبیه. اندازه‌های چرخ خیاطی برعکس چرخ‌های صنعتی سایزشون کوچیکه و مناسب اینه که تو خونه ما نگهداریشون کنیم. چرخ خونگی هم میتونه بچه‌ها فقط راست دوز باشه و فقط یک کار بر شما انجام بده، مثل چرخ‌های سینگر قدیم که با بدنه مشکی بود و بعضیاش خودش میز سینگر رو داشت و یه پدال بزرگ زیرش بود که با پا میزدن و از چرخ استفاده میکردن. یا چرخ‌هایی که ممکن شما تو خونه‌هاتون همین الان هم داشته باشید، چرخ‌هایی که با دست میچرخن. خب این چرخ‌ها مدلش قدیمیه و استفاده کردن از این چرخ‌ها الان کمی سخته، برای اینکه شما با یک دست باید دسته چرخ رو بچرخونید و با یک دست کنترل پارچه رو داشته باشید. ولی چرخ‌هایی که با دینام و پدال کار میکنن این قابلیت رو به شما میدن که دستاتون آزاد باشه و پاتون روی پدال باشه و از چرختون استفاده کنید. چرخ‌های راست دوز معمولی که خب تکلیفش روشنه، فقط درس ها رو میدوزه. اما یه سری چرخ هم داریم که چرخ‌های به اصطلاح بهش میگیم چرخ‌های گلدوزی. چرخ‌های گلدوزی چرخ‌هایی هست که علاوه بر دوخت
بخیه طولی رو داره، دوخت بخیه عرضی هم داره. این قابلیت باعث میشه که شما بتونید مثلا باهاش جادکمه بدوزید یا بتونید باهاش گلدوزی کنید. البته قابل ذکره که چرخ‌های راست دوز خونگی هم برای شما گلدوزی میکنه، اما چرخ‌های گلدوزی خب حرفه‌ای‌تر براتون این کار رو انجام میده. داشتن یه چرخ گلدوزی از این نظر به نفعتونه که میتونید هم باهاش درزا رو بدوزین و هم میتونید ازش استفاده کنید و کناره های درزها رو سردوز کنید و هم میتونید باهاش جادکمه بدوزین. پس داشتن یه چرخ گلدوزی میتونه به نفع شما باشه، ولی اگرم نداشتین خیلی اتفاق خاصی نمیفته. یه سری تکنیک‌ها رو میتونیم بهتون یاد بدیم که اگه فقط چرخ ساده دارین چجوری ازش استفاده کنید. چرخ‌های گلدوزی دو نوع هستن، یا کامپیوتری هستن یا ژتون میخوره. هر دو تا مدلش هم خیلی خوبه. فقط تنها اشکالی که چرخ‌های کامپیوتری دارن، اگه قسمتی ازش خراب بشه شما حتما نیازمند سرویس کار هستین که اونو درست کنه براتون و ممکن یه قسمت از چرختون از دست بدین. اما چرخی که با ژتون کار میکنه، یعنی مدل‌های گلدوزیش و یه سری کارهای اضافی چرخ رو با ژتون قرار انجام بدین، یکم ارجحیت داره به چرخ‌های کامپیوتری، چون اگه یه دونه از ژتوناتون خراب بشه دیگه شما اون رو استفاده نمی‌کنید و بقیه ژتوناتون استفاده می‌کنید. توی این چرخ‌ها چرخ ژانومه، سینگر، مارشال، برادر جزو مارک‌های خیلی خوب هستن. سعی کنید چرخ‌ها رو از نمایندگی‌ها تهیه کنید تا گارانتی داشته باشه و اگه جایی از چرختون خراب بشه سرویس کار بتونه بیاد براتون تعمیرش کنه. در مورد چرخ‌های دست دوم که بعضیاتون سوال کرده بودین که آیا چرخ‌های دست دوم بخریم یا نه، حقیقتش خرید چرخ دست دوم یه خورده ریسکش بالاست. اگه کسی چرخی رو خریده تو خونه و همینجوری به عنوان دکور سالها گذاشته و استفاده نکرده، خب بله اون چرخ سالم و خوبه، میتونید بخرید و استفاده کنید. چرخایی که خیلی ازشون کار گرفته شده ممکنه مشکلاتی رو به وجود بیاره که شما از خیاطی زده بشین. ممکنه این چرخ‌ها همش اشکال داشته باشه و خوب ندوزه. یه چرخ خیاطی خوب اونیه که تمیز بدوزه. یه وقتایی دوخت نامنظم چرخ ایراد چرخ نیست، شما تنظیمات چرختون رو خوب بلد نیستید و کشش نختون رو درست تنظیم نکردید که چرختون خوب نمیدوزه. پس نگران این قضیه نباشید. بچه‌ها یه چیز دیگه هم در مورد چرخ‌ها میخوام بهتون بگم، در مورد وزن چرخ‌های خونگیه. بعضیا ترجیح میدن چرخ‌هایی رو داشته باشن که وزنش سبک باشه و خیلی راحت بتونن جابجاش کنن. بله این میتونه یک حسن باشه، اما از نظر من که یه چند سالی هست دارم خیاطی میکنم، به نظر من حسن نیست. چرخی سنگین تره، یعنی بدنش از فلز درست شده و چرختون محکم تره. وقتی رو میز تو قابش قرار میگیره، وقتی دارین خیاطی میکنید چرختون صدا نمیده، انگار پرواز نمیکنه، سر جاش وایساده. ولی چرخایی که خیلی خیلی سبکه، بدنش پلاستیکیه، اولا زود به سر و صدا میفته، ممکنه قطعاتش زود بشکنه و اینکه وقتی دارین کار میکنید واقعا انگار داره از روی میز جدا میشه و انگار داره حرکت میکنه. خب این عیبه، در واقع این حسنی برای این کار من نمیبینم. پس اگه میخواین چرخ بخرین به وزن چرختون دقت کنید. درسته اگه 8 کیلو یا 10 کیلو باشه براتون سنگین جابجا کردنش، ولی به نظر من چرخی که اگه 2 تا چرخ باشه که یکیش وزنش 6 کیلو باشه یکی وزنش 10 کیلو، من ترجیح میدم اون چرخی رو بگیرین که وزنش 10 کیلوه، چون چرخ محکم تریه و راحت تر باهاش خیاطی میکنید. حتی اینم در نظر داشته باشین بعضی از چرخ‌ها ماکو و ماسوره پلاستیکی دارن. بچه‌ها چرخ‌هایی که ماکو و ماسوره فلزی دارن محکم‌تر هست اون ماکو و ماسورهشون و دیرتر خراب میشه، ولی اونایی که ماکو و ماسوره پلاستیکی دارن ممکنه زودتر بشکنه و زود خراب بشه. اگه حالا میخوای بری چرخ بخری، با توجه به اینکه چقدر میخوای ازش استفاده کنی باید چرختو انتخاب کنی، مدل چرختو انتخاب کنی و خب به قیمتش هم باید توجه کرد. بعضی چرخ‌ها واقعا قیمتشون بالاست. باید ببینین نسبت به کاری که میخواین انجام بدین چی براتون بهتره.